اول بسم الله الرحمن الرحیم، خدا انشاءالله آخر اوقات همونو به خیر کنه. در هر توافقی ما باید اول در نظر بگیریم که جنبه های مثبت یا منفیش رو میخوایم تحلیل بکنیم بر حسب مقدورات یا مطلوب. چون یه چیزی هست که مثلا ما میخوایم بگیم که مطلوب ما از یک توافق چیست، یک جور قضاوت بکنیم که نکات مثبت چیه، نکات منفی چیه. ولی وقتی میخوایم بیایم بر اساس مقدورات، یعنی اون چیزی که برامون ممکن بوده دستیابی بهش و مقدور بوده برامون قضاوت کنیم، وقت مثبت ها و منفی های چیزهای دیگه شاید بشه. این نکته اول. نکته دوم این است که ما به تجربه دریافتیم که فقط حق گفتن کافی نیست، باید به فرمایش مولا علی علیه السلام بلد باشیم از حقمون به حق دفاع کنیم، یعنی روش مناسبی برای دفاع از حق پیدا بکنیم. این که مثلا صرفا من برم یه جایی حق بگم این کفایت نمی کنه، باید حتما بلد باشم چجوری از سخن حقم دفاع کنم. این هم نکته دوم. نکته سوم این استش که ما در این توافق نامه ژنو از اول اگر این از نظر رسانه‌ای کلمه دستور اقدام مشترک جا می افتاد خیلی خیلی بهتر بود تا از توافق نامه ژنو. یعنی چون تو توافق نامه یه بار به اصطلاح ارزشی داره، یه بار مفهومی داره از نظر حقوقی. ما در حال تو این که وقتی میخوام قضاوت بکنیم، وقتی میگیم واژه توافق نامه یک بار حقوقی داره، وقتی بگیم دستور کاری برای اقدام مشترک یک بار دیگه ای داره. این از نظر رسانی به نظر من لازم بود از ابتدا ما این کلمه دستور کار یا اقدام مشترک رو جا میداختیم و کار میکردیم تا سطح انتظاراتمون متناسب با این واژه میشد، نه یک توافق نامه. به نظر من این توافق نامه نکات مثبتش به طور خلاصه، اولین دستاورد این بود که دشمن ما رو از موضع تهاجمی به تدافعی انداخت. یعنی یک هجمه از تیر ماه سال 91 علیه ما شروع شد، گسترش پیدا کرد. شدیدترین تحریما که در طول تاریخ جمهوری اسلامی ایران بی سابقه بوده بر ملت ایران تحمیل شد. این توافقنامه موجب شد که یک دفعه سکته کنه، یعنی جلوی این تهاجم گرفته بشه، یه سدی در مقابل این تهاجم وسیع بسته شد عملا. این نکته اول. نکته دوم، این توافق موجب شد که بین دشمنای ایران یا جبهه مخالف بگیم، جبهه طرف مقابل، تفرقه ایجاد بشه. یعنی ما دستی دستی به خاطر سیاستهایی که خودمون بعضن مسئولش بودیم موجب شده بودیم که دشمنای ما با هم متحد بشن و تقویت بشن و مرتب بر اساس موضع‌گیری‌هایی که می‌کردیم، از جمله موضع‌گیری که اینقدر قدنامه صادر کنید تا قدنامه دونتون پاره بشه، از جمله که این قدنامه‌ها کاغذ پاره بیشتر نیست، این الفاظ موجب می‌شد که ما در واقع دشمنای خودمون رو با هم متحد کنیم و اونا با هم دیدگاهاشون نزدیک‌تر بشه. و تاکید و اصرارمون برای اینکه ما از سال 1986 می‌گفتیم که ما پرونده اصلی از نظر ما تموم شده و دیگه بحثی ما نداره، ما راجع به بحث پرونده هسته از نظر ما تموم شده و ما باید بیام راجع به همکاری های بین المللی هسته ای در مورد خلع سلاح بین المللی، در مورد چگونگی کمک به حل و فصل مسئله بحرین و سوریه و اینا با هم صحبت بکنیم. ما صحبتی نداریم راجع به چیزی که از نظر ما تموم شده. خب اینا پس یه بنابراین ما تونستیم یک دفعه با این توافق که بعداً تو نوبت‌های بعدی من بیشتر توضیح میدم، تونستیم اختلاف نظر بین اینا ایجاد بکنیم. یعنی کاملاً آشکار بین اسرائیل و آمریکا اختلاف نظر ایجاد شد. البته ما میتونیم موضوعات مسئله رو راحت پاک کنیم، بگیم اینا به هم تاکتیکی با هم اختلاف دارن و اینکه موضوع رو لوس کنیم در واقع. ولی واقعیت من به عنوان آدم رسانه‌ای که حداقل 30 سال کارم اینه به شما شهادت میدم که این اختلاف واقعیه، تمام قرائن و شواهد اینطوری نشون میده. حالا ما هی بگیم اینا با هم دارن تاکتیکی اختلاف دارن، اختلاف نشون میدن، اختلاف نیست. نکته سوم که آخرین نکته هست که من تو این بخش عرض بکنم، توافقنامه
ژنو موجب شد که ما غنی‌سازی اورانیوم رو داشته باشیم ولی تحریم نداشته باشیم، نه تحریم کلا نداشته، یعنی تحریم‌های جدید نداشته باشیم. این یک موفقیت به نظر من بود، یعنی اون روند افزایش تحریم رو ما جلوش گرفتیم در واقع. این یه موفقیت در این گام برای ما بود. حالا تا مرحله بعدی ما خیلی دقیق راست پنجره تموم کردیم. شما که خیر. جناب آقای دکتر بیگدلی، مجدداً عرض خوش آمد دارم منظر حضرت عالی. زنده باشید. ما 5 دقیقه هم طبق قراری که با دوستان گذاشتیم محضر حضرت عالی هستیم و انشاءالله سوالتون اگه میشه یه مطلبی چشم. در مورد نکات مثبت و منفی توافقنامه ژنو سوال کردم که از نظر حضرت عالی نکات مثبت و منفی این توافقنامه در بد به حالا توافق و انشاءالله این که در آستانه مرحله نهایی هم هستیم چی هستش؟ ببینید، ما در عرض 15 سال گذشته 3 تا مرحله تقریبا تصمیم گیری رو در ارتباط با پرونده هسته ایران پشت سر گذاشتیم. یکی دوره آقای خاتمی بود که مجری مذاکرات بود، آقای روحانی بودن که منجر به قرارداد صدرآباد شد. اونجا قرار بر این شد که یک مدتی که حالا خیلی مشخص نبود ما فعالیتمون رو به حالت تعلیق در بیاریم. هنوز تحریمی به وجود نیامده بود، قطعنامه صادر نشده بود. دوره دوم مربوط به آقای احمدی نژاد هست که دیگه سرآغاز صدور قطعنامه ها بود و موضوع داشت جدی میشد و جدی شد و آمریکایی ها به دنبال این بودن که موضوع پرونده هسته ایران رو به یک پدیده بین‌المللی تبدیل بکنن و در این کار هم موفق شدن. و الان هم آقای اوباما وقتی صحبت میکنه از طرف آمریکا صحبت نمیکنه، بلکه همیشه تکیه کلامش بر رضایت جامعه جهانی است. مرحله سوم که الان در جریانش هستیم، بالاخره یک قدمی برداشته شد، اون التهاب پرونده هسته ایران کاهش پیدا کرد، به توافق ابتدایی دسترسی پیدا کردیم. بر اساس قرارداد و موافقتنامه سوم آذر، همطور که ایشون اشاره فرمودن، به هر حال یک حالت ایستایی در فعالیت‌های ما و فعالیت‌های اونها به وجود اومد. هر دو طرف این آمادگی رو دارن که محتویات موافقتنامه سوم آذر رو اجرا بکنن. منتها یک مشکلاتی در پیش راه هر دو طرف وجود داره، غیر از قانون‌های مخالفی که در ایران و در آمریکا وجود داره. مجموعه 5 به علاوه 1 به دنبال این هستن که در شرایط فعلی که ما در گلوگاه تصمیم‌گیری‌های حساس هسته‌ای با ایران هستیم، بنابراین مشکلاتمون رو با ایران تبدیل به یک پکیجی بکنیم. یعنی همه مشکل ما با غرب مسئله هسته‌ای نیست، بنابراین بیایم مسائلی دیگری که در حاشیه نشست سوم بیان، همین جلسه‌ای که گذشت آخرین نشستی که داشتیم، در حاشیه این جلسات به طور محرمانه چند پیشنهاد دیگری رو برای ما مطرح کردن که در محتویات موافقتنامه نبود. ما هم این رو نپذیرفتیم. به یکی از دلایل این که نشست سوم بیان به سرعت خاتمه پیدا کرد به همین دلیل بود که یک مقداری انتظارات اونا بیرون از چارچوب موافقتنامه سوم آذر بود. و احتمالاً این نشست کارشناسی که چند روز گذشتن به پایان رسید به اون موضوعات تبعیش خیلی اشاره نشد، ولی این موضوعات هنوز برقرار هست و یکی از خبرگزاری ها اعلام کرد که 5 برابری با ایران منهای محتویات موافقتنامه است سوم آذر 3 تا مشکل اصلی داره. یکی مسئله کنترل موشکی هست، دوم مسئله حقوق بشر هست، و سوم دخالت ایران در منطقه و وجود اهرم های قدرت ایران مثل حزب الله و حماس در منطقه است. اینها با صحبت هایی که امروز آقای روحانی کردن که خیلی حکایت از این میکرد خوشنود نیستن از اونچه که از نشست سوم وین گذشته و شاید در روزهای آینده هم باز این نگرانی و التهاب در مقامات ما وجود داشته باشه، به احتمال زیاد حالا اگرچه ظاهرا مسئله آب سنگین عراق مطرح هستش، ولی به نظر من این سه تا موضوع اگر جدیت پیدا بکنه ممکن است که در روند مذاکرات ما مشکل بشه. سیاه خوب، یکی از مطلب دارید شما؟
حالا میخواد من یه توضیح اجازه بدید یه دقیقه. ببینید این چیزایی که در رسانه ها مطرح میشه، یعنی کنترل موشکی، حقوق بشر، دخالت ایران در منطقه، اینا مسائل رسانه است. یعنی فضای رسانه با فضایی که تو مذاکرات بحث بشه، اون دستور کار برای اقدام مشترک، تکلیف کار رو روشن کرده، کی چه کاری رو در چه زمانی باید انجام بده، چه مراحلی باید طی بشه، موضوع بحث هم روشنه. بنابراین مسائل موشکی و حقوق بشر و دخالت ایران در منطقه نه اینکه مطرح نیست، برای غرب حتما مطرحه، ولی در مذاکرات مطرح نیست. یعنی ایران آمادگی نداره راجع به تو مذاکرات راجع به این موضوع بیاد بحث بکنه، چون اصلا اینا موضوع دستور کار ژنو نیست. دستور کار ژنو چارچوبش معلومه، متنش هم روشنه، در اون چارچوب ایران آمادگی داره صحبت کنه. من یه دقیقه میتونم پاسخ بدم؟ آقا من از وقت شما استفاده کنم. بدید از من استفاده کنم. نه من از وقت شما آقای دکتر جسارت. نه ما با آقای دکتر بیگدلی هم از ما دو تا موافق 10 سال پیش رفیقیم توی دانشکده حقوق و سیاست. بله بله. بنابراین یه دقیقه بهشون میدم از همه من. ببینید سفر خانم رایس و خانم فیشر به تل آویو، این حکایت از انتظارات بیرون از موافقتنامه میکرد. من با فرمایش ایشون موافق هستم، ولی اظهار نظرهای غیر دوستانه و شاید خصمانه ای که خانم رایس در تل آویو کردن، اینها حکایت از این میکنه که مشکل اساسی ما با غرب مشکل ما با غرب نیست، بلکه مشکل ما با اسرائیل هست. بنابراین همه نگرانی های پنج علاوه یک این هست که دو تا تضمین امنیت توی این لحظه بایستی که صورت بگیره، یکی تضمین امنیت صدور نفت هست و یکی تضمین بهای رژیم صهیونیستی. بنابراین این رفتن این هیئت به تل آویو پیام بسیار بسیار وسیع‌تری از محتویات موافقتنامه داشت. بسم الله الرحمن الرحیم و جلی لسان صدق فی الآخرین. عرضم به حضورتون که من انشالله سعی میکنم توی این وقت محدود نکاتی که مطرح شده از طرف دوستان دیدگاهمو بگم. اول شروع میکنم از همون اسم. برای اولین بار در این جلسه، چون ایشون در مورد اقدام مشترک به عنوان اسم به کار بردم و گفتم باید ما توجه کنیم که هر اسمی بار خودشو داره، اتفاقا یکی از نکات کاملا حرفه‌ای نقد بر این موافقتنامه همین اسمه. اسم رو که دوستان گذاشتن تحت عنوان اقدام مشترک، عرضم به حضورتون که همونجور که دوستمون میگن، آقای دکتر میگن خب پس دیگه نباید بگیم موافقت نامه. و بعدم به همین دلیل و با همین توجیه مجلس رو قانع کردن که پس این نباید بیاد مجلس. اما من امروز برای اولین بار دارم میگم که اینم ثبت کنید، رسانه ها مطرح کنن، هم مجلس اشتباه کرده هم دولت. طبق قانون رسمی کشور که براتون الان متن قانون رو میخونم، همین چیزی که با هر اسمی که هست، با هر اسمی، اقدام مشترک، موافقت، مثلا اسمش مهم نیست، این حتما باید میرفت مجلس و باید مصوبه مجلس میگرفت و قانونی تا اجرایی بشه. حالا براتون دقیق متن آیین‌نامه رو ببینید، براتون میخونم. آیین‌نامه چگونگی تنظیم و انعقاد توافق‌های بین المللی، موضوع تصویب نامه شماره 91-126 13 مورخ 9/3/1371. این قانون حدود 21 سال پیش تصویب شده و معاونت حقوقی و امور مجلس رئیس جمهور هم اینو ابلاغ کرده. حالا بند فصل اول بند 1 اومده مجموعه توافقات در کشور رو اسم گذاری کرده تحت عنوان توافق نزاکتی و توافقهای ساده غیره، و یه توافق هم اسمش گوشه توافق حقوقی. توافق حقوقی رو اینجوری تعریف میکنه، ماده 1 ذیل ماده 1، ملاحظه بفرمایید آقایون نماینده های مجلس و مسئولین دولتی، ماده 1 میگه توافق حقوقی توافقی است ناشی از روابط بین الملل که به موجب آن دستگاه دولتی در مقابل دولت، مؤسسه و شرکت دولتی خارجی یا مجامع، شوراها و سازمانهای بین المللی ملتزم به امری شود و دارای آثار و تبعاتی برای کشور گردد. خب این یک. پس
این مفاد دیگه توی این هر چی که اسمشو میذاریم، حالا اقدام مشترک یا هر چی که میخوایم بذاریم، آیا سوال اول، آیا کشور ما رو و دولت ما رو موظف و متعهد در برابر برخی از کشورهای دیگه برای اقدام و اجرای چیزی کرده است، ملزم کرده است؟ اگر کرده است پس شامل این بند میشه. این یک، یعنی جزء توافقات حقوقی حساب میشه. دو، در فصل دوم، در فصل دوم عرضم بزرگتون، فصل دوم، بله فصل دوم، ماده هفت، ماده هفت فصل دوم، ببینید چی اظهار میکنه. بند جیم میگه، ماده هفت میگه موضوعات زیر باید به تناسب تحت یکی از عناوین عهدنامه، مقابله نامه، موافقت نامه، قرارداد یا پیمان و در چارچوب توافقهای حقوقی تشریفاتی تنظیم و تصویب شود. حقوقی تشریفاتی در واقع همونایی هستند که بعداً تعریف میکنه این آیین نامه، که توافقات حقوقی تشریفاتی حتما باید بره مجلس. خب حالا ماده هفت میگه کدوم از موافقت نامه ها جنبه حقوقی تشریفاتی پیدا میکنه؟ از الف تا ز ذکر میکنه. بند جیمش رو توجه بفرمایید. بند جیم، بند جیم ماده هفت ذیل فصل دوم میگه که در مورد توافقهای چند جانبه بین المللی که در چهارچوب یا تحت نظارت سازمانها، مجامع و اتحادیه‌های بین المللی منعقد میشود، این توافق حقوقی تشریفاتی است. توجه بفرمایید، طبق این بند در بخش اول این، هر آنچه که اسمشو بگذاریم، مثلا اقدام مشترک یا هرچی، در بخش اولش در ذیل پایین مقدمهش ذکر کرده که سازمان انرژی، سازمان این چیه، انرژی اتمی بین المللی، آژانس بین المللی اتمی، با قرار شده که راستی آزمایی کنه، نظارت کنه بر اقدامات ایران. پس ما در این موافقت نامه یک سازمان بین المللی رو به عنوان ناظر بر اعمال خودمون قبول کردیم. بند جیم هم اینو میگه، در مورد توافقهای چند جانبه بین المللی که در چارچوب یا تحت نظارت سازمانها، مجامع و اتحادیه‌های بین المللی منعقد میشود، این میشه جزء موافقتهای حقوقی تشریفاتی که همونه که باید بره مجلس. اینم دو. پس اون بند اول نشون بده چون ایران، دولت ایران ملتزم به اجرای مواردی شده در قبال خارجی ها، پس میشه حقوقی. این بندم باز دوباره تصریح میکنه مجددا اگر هر موافقت نامه ای یک ناظر بین المللی پیدا بکنه، که الان پیدا شده آژانس بین المللی اتمی، طبق این موافقت نامه پس میشه حقوقی تشریفاتی، باید بره مجلس. حالا نکته آخر که دیگه کاملا قطعی میکنه، جالبه 21 سال پیشون کسایی که این آیین نامه رو نوشتن و به اون قانون تصویب کردن، همه موارد رو پیشبینی کردن. پیشبینی کردن که اومدیم و یه عده‌ای اومدن یه موافقت نامه درست کردن، اسم و یه چیزی گذاشتن که بر اساس اون اسم، نه اسمش شد موافقت نامه، نه مقابله نامه، نه قرارداد، نه پیمان، که بتونن از زیر بار پروسه مصوبه مجلس فرار کنن. اینم پیشبینی کرده. دقت کنید چقدر جالبه. تبصره ذیل ماده هفت فصل دوم، این متن رو براتون میخونم، میگه در صورتی که توافقهای حقوقی تشریفاتی چند جانبه عنوان دیگری داشته باشد و امکان تطبیق آن با عناوین مذکور در ماده فوق نباشد، اعلام قبولی آن با رعایت سایر ترتیبات مجاز است. یعنی میگه حالا هر اسمی هم گذاشتن، ولی اگه مفادش مطابقت میکرد با این حقوق تشریفاتی، فقط به شرطی قابل قبوله، میگه امی نداره بذار اسمش باشه اقدام مشترک، ولی میگه به شرطی قابل قبوله که این مداره، این مراتب حقوق تشریفاتی رو رعایت کنه، یعنی بره مجلس. پس بر این اساس آی دکتر، یعنی بر اساس سه بند از آیین نامه اجرایی مصوب 1371 که قانون رسمی کشوره، میگه که دو تا بند میگه که این حقوقی تشریفاتیه، یه بندم میگه اگه اسم دیگه ای هم گذاشتن اما مفادش حقوقی تشریفاتی بود، باید بره مجلس. این از نکته اول. شما 5 دقیقه تون صحبت کردید تقریبا. حالا 5 دقیقه در اختیار دکتر هست. من آیدی تو سال اول اون طور مطرح کردم با اجازهتون که نکات مثبت و منفی توافقنامه ژنو چی هستش، خیلی مختصر. آیه
دکتر بهشتی بورای بیگ دلی یکی دو تا نکته رو مطرح کرده. اینکه در توافقنامه ژنو دشمن از شدت تهاجم دشمن کاسته شد و این دشمن به لحاظی رفت و حالت تدافعی، این واژه‌ای بود که ایشون استفاده کردن. دو، این که گفتن که با توافقنامه ژنو تحریم ها افزایش پیدا نکرد. نکته سوم این بود که در مورد اسم این توافقنامه گفتن این توافقنامه نیست، اقدام مشترکه، که حالا آقای دکتر نوبری خیلی مفصل صحبت کردن. یکی دو تا نکته هم آقای بیگدلی مطرح کردن. آقای دکتر گفتن که اونها فکر میکنم به عنوان نقطه ضعف بود، گفتن که اونها اومدن یه پکیجی رو مطرح کردن، گفتن باید در حاشیه این مذاکرات یک پکیج مطرح بشه در مورد موشک‌های بالستیک، در مورد حقوق بشر و در مورد حضور ایران در خاورمیانه. و نکته آخر این که گفتن که مشکل اصلی ما با اسرائیل هست و سفر خانم رئیس اسرائیل این رو نشون میده. فکر می‌کنم تفکیک قائل شدن بین اسرائیل و آمریکا. نکته‌ای که آقای دکتر بهشتی پور هم مطرح کردن، اینها رو مطرح کردن. حضرت عالی 5 دقیقه وقت دارید که صحبت بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. من عذرخواهی میکنم، البته عرض کرده بودم که من چون کلاس دارم، کلاسم دیر تمام بشه و دوستان با همین شرط پذیرفتن که من خدمتشون برسم، بی ادبی یا بی انضباطی نبوده. واقعا همین الان دارم آنلاین از کلاس میام. عرض شد که من چند تا میخوام از یه زاویه‌ای که حالا شاید مثلا کمتر گفته شده به این مسئله نگاه بکنم. تو قسمت اول من فرض رو بر این میذارم که این اتفاق، چون بعضیا میگن در حد یک معاهده بین المللی شده، بعضیا اونو انقدر کوچیکش میکنن میگن یک اقدام مشترک، در حالی که یه فرضیه دیگه هم هست. وقتی که ما میایم سطح شرکت کنندگان رو از معاونین میبریم بالاتر، یعنی یه زمانی از اشتون مسئوله، یه موقع است که ما پای کری رو میکشیم وسط، پای لاوروف رو میکشیم. یعنی الان یک فرضیه هست که من فعلا نمیخوام روش بحث کنم، فقط میخوام طرحش کنم، که میگه ما با بالا بردن سطح مذاکره کنندگان در مقام وزیر خارجه عملا خودمون رو در موقعیتی قرار دادیم که چهارمیخه میشیم. یعنی اون وقت اون اتفاقی که میفته با حضور 6 وزیر خارجه طرف مقابل و 1 وزیر خارجه ما تقریبا یک عهدنامه بین المللی میشه، خیلی بالاتر از توافقنامه، در حالی که عالی ترین مقامی که در مذاکرات قبلی شرکت داشت اشتون بود، الان عالی ترین مقام کریه، عالی ترین مقام لاوروف، عالی ترین مقام وزرای خارجه 5 قدرت جهانی بوده، وزیر خارجه آلمانه. یعنی خیلی سنگین تر کردیم فضا رو. حالا من اصلا میام اتفاق اسمشو هر چی بزنم، اقدام مشترک یا عهدنامه اونجوری که بعضیا میگن. اولین سوال این هست که اومدیم اصلا این اتفاق مبارکی بود، یعنی درش توافقهای خیلی خوبی صورت گرفت و به نفع ملت ایران هم بود و هیچ نقطه منفی هم نداشت. سوال من این هست که ضمانت اجرایی که دوستان مذاکره کننده در نظر گرفتن برای اینکه طرف غربی رو مجبور کنن به تعهداتش عمل کنه چیه؟ اگر ما ضمانت اجرایی داریم که طرف غربی رو مجبور کنه به تعهداتش، بیان کنن که ضمانت اجرا چیست. اگر ضمانت اجراشون این هست که غربی ها به توافقاتشون پایبندن، من میگم که در همین مسئله هسته‌ای مشخص شد که به توافق‌هایی که دارن و به معاهدات بین‌المللی اصلا پایبند نیستن. اونا به MPT پایبند نبودن به همین سادگی، چون بر اساس مفاد MPT با تعهداتی رو در خصوص ما رعایت میکردن که نکردن. اونها مثال خیلی ساده میذارم، معاهده الجزایر رو آمریکایی‌ها به ما منعقد کردن در موقعی که در موقعیت ضعف و فشار بودن، گروگان‌هاشون دست ما بود. وقتی گروگان آزاد شد، اونا اولین بندش رو که بحث دخالت در مسائل داخل ایران بود و عدم دخالت، تعهد به عدم دخالت هیچ وقت رعایت نکردن. آیا آقای ظریف ضمانت اجرایی خاصی در نظر داره که تا امروز رو نکرده؟ ما اصلا میگیم توافقنامه چشمانو میبنده میگیم عالی، ضمانت اجرا میخواد. چه چیزی 6 قدرت مقابل رو وادار میکنه به تعهداتشون وفادار باشن؟ قدرت نظامی ما، هژمون بودن ما، یا بالانس پاور ما با اونها؟ هیچ کدوم. تعادل قدرت ما. اگر شما ضمانت اجرایی داشتید، همین الان بر اساس ایکائو اونا تعهد داشتن که همه قطعات رو برای سیف بودن پروازهای مسافربری به ما بدن، رعایت نکردن. ایکائو یه معاهده بین المللی است، لازم الاجرا اجرا نمی‌کنن. ما چجوری میتونیم اونا رو وادار کنیم ایکائو رو رعایت کنن؟ هیچ جور. تحریم میکنن خلاف ایکائو.
خب وقتی ما نمیتونیم اونها رو وادار کنیم به موافقتنامه ها و تعهداتی که داشتن تا امروز و ما یه طرفش بودیم، ما چگونه میخوایم اونها رو وادار کنیم به توافقنامه ای رو که به اونها منعقد کردن رعایت بکنن؟ اگه رعایت نکردن آقای ظریف، اون وقت شگرد بعدیش چه خواهد بود؟ راهکارش چه خواهد بود؟ جز اینه که آقای ظریف باید دوباره تن به واقع بینی بده و بپذیرد که ما نمیتوانیم طرف مقابل رو مجبور کنیم به رعایت تعهداتش، چون ضعیفتر از او هستیم. چون آقای ظریف با این انگاره رو وارد این مذاکره شده که ما تحت فشارها قرار گرفتیم، ضعیفیم و چون ضعیفیم قاعدتا باید بریم و تن به مذاکره بدیم. این نکته اول. این نکته اگر روشن نشه، اون وقت بحث در مورد متن توافقنامه، که توافقنامه خیلی عالی تنظیم شده یا مثلا فرض کنید ذلت‌بار تنظیم شده، اصلا که جایگاهی نخواهد داشت. ضمانت اجرا باید مشخص بشه که چی هست. اگه ضمانت اجرایی نداریم، اصلا در مورد چی بحث میکنیم؟ توافقنامه که نمیدونیم اجرا میشه یا نه، به اجراش رو بسته به انصاف طرف مقابل میخوایم بذاریم؟ آیا او به تعهدات و توافقنامه های قبلی عمل کرده؟ این نکته اول. مسئله بعدی مسئله است که به نتایج و به اشکال مختلف آمریکایی‌ها در طول سال‌های گذشته بیان کردن، طرف‌های اروپایی هم بیان کردن. اصلا مسئله هسته‌ای نیست، پیوندش زدن به سایر مسائل که ما وقتی اونا رو میایم جستجو می‌کنیم، می‌بینیم که ازش محدود کردن برد موشک‌های دفاعی ایران به 500 به برد 500 کیلومتر، بحث حقوق بشر، حقوق بهائیت و و و اگر این مسیر رو دنبال کنیم، انتهاش میرسه به رسمیت شناختن رژیم صهیونیستی. یه نکته ای رو حامد کرزایی مدتی پیش اینو مطرح کرده بود که من رفتم به نوعی به نیابت از طرف ایرانی با آمریکایی چانه‌زنی بکنم سر مسئله هسته‌ای با خانم رایس. رایس به کرزایی گفته بود که آقای کرزایی، اصلا مسئله ما با ایرانی‌ها مسئله هسته‌ای نیست. اگر ایرانی‌ها با اسرائیل بحثشون رو ببندن با ما و مسئله حل بشه، حتی اگر بخوان ما خودمون بهشون بمب هسته‌ای میدیم، برای اینکه در واقع برای روسیه یه جور مزاحمت ایجاد بکنن. خب میخوام بگم بحث هسته‌ای نیست. و بحث بعدی وقتی تموم شد، خیلی خوب اینو سریع دیگه فقط عنوانشو میگم، تبدیل این مطلب به مسئله اصلی کشور یه خطای راهبردی و استراتژیک هست. فعلا خروجی دست به نقد این توافقنامه 4.2 میلیاردی بوده که از حساب بلوکه شده وزارت نفت برداشت شده و به حساب بلوکه شده بانک مرکزی در سوئیس ریخته شده و به تعبیری که سخنگوی محترم دولت گفتن یک سنتش هم وارد نشده و میشه چمدانی وارد کرد. خب چمدانی، مگر در سالهای گذشته چمدانی شما عمل نمی کردید؟ یعنی کشوری که جی ام پیش یه چیزی مثلا حدود 500 میلیارد دلاره، پیوند کشوری که همین الان تو شرایط تحریم اینقدر ترنور مالیشه، به 4.2 میلیاردی که یه سنتش هم دستتون نرسیده، اصلا با عقل سازگار نیست. یعنی تبدیل کردن یه مسئله‌ای که هیچی هنوز نیست و خروجی نداره به نقطه امید اصلی کشور، و اینکه شما بیایید بگید که جشن هسته‌ای شد و دیگه ترک برداشت، همه چی تمام شد، از امروز دیگه در باغ سبز شروع میشه. اصلا به فرض هم که این گونه باشد، به فرض محال، این بسیار خطای استراتژیکه. یعنی اوریان کردن نقطه ضعف شما پیش دشمنانه. کدوم در واقع سیاست گذار معقولی میپذیرد که بیاد و نقاط ضعفش رو پیش دشمن، مگر کسی که بخواد تسلیم بشه. یعنی وقتی که دشمن به شما فشار میاره، که شما صدای فریادت بلند شه، دشمن اون جا رو بیشتر فشار خواهد داد و شما میگه که تمام فرج کشور، گشایش کشور، همه مسائل بسته به این مذاکرات در عمل میفته. تشکر میکنم. جناب دکتر بهشتی، جناب دکتر بیداری، یکی دو تا نکته مطرح کردم. بله، بعد پاسخ اون اظهاراتشو به آقای دکتر، اون بخش حقوقیشو حداقل شما اون رو یه مفصل ایشون راجع به آیین‌نامه داخلی مجلس ما رو به فیض رسوندن، بعد بالاخره آقای دکتر هم که حقوق دارند و یه توضیح بدم، بعد من راجع بهش یه توضیحاتی هم اشکال نداره توضیح بدم. اجرایی صحبت کردن و یه صحبت کلی در مورد این که نقطه امید. بله میدونم چی گفتن دیگه، یاد داشت کردم. بسم الله. آقای دکتر، حالا من سوالم در پاسخ کدومی که از آقای صحبت حالا هر جور موضوع حقوقی که من مطرح کردم، آیین‌نامه مجلس، من سوال صدا دارم مطرح کردم. بله. آقای دکتر گفتن که من اجازه بدید بله این جواب موضوع. بله بله ما سوال جدید، من سوال خودم مرحله بعد. آره خوب مطرح نکردم، الان سوالا رو ما جواب ندیم، دور بگذره. بفرمایید سوال جدید مطرح نکردم. بفرمایید. ببینید در پاسخ فرمایشات آقای دکتر میخوام عرض بکنم که
آژانس انرژی هسته‌ای وظیفه‌اش رسیدگی به مسائل حقوقی و فنی این پرونده است و زمانی که نتونست به این کار رسیدگی بکنه پرونده رو داد به شورای امنیت، یعنی وارد مرحله سیاسی شد. یک. دوم اینکه این موضوع هنوز به مرحله موافقت نامه نرسیده، یعنی این نامی است که بر اون گذاشته شده برای اینکه هیچ تعهد مالی به وجود نیورده، این یک پیشنویس پروتکلی است برای انجام این کار، هیچ تعهدی به وجود نیورده برای هیچ کدوم از طرفین. یعنی بارها مقامات پنجه برابری و آقای اوباما گفته این موافقت نامه هیچ تعهدی برای هیچ طرفی به وجود نمیاره، به دلیل اینکه هیچ کدوم از تحریم ها به طور رسمی و قطعی لغو نشده. بنابراین خیلی سخته که این رو به عنوان یک موافقتنامه‌ای در نظر بگیریم که برای هر دو طرف تعهد آور هست، در حالی که این چنین نیست. و فهمیدن که ما با یک به اصطلاح سازمان بین‌المللی قرارداد و موافقتنامه امضا کردیم، اصلا سازمان بین‌المللی اینجا وجود نداشته. اگر ما می‌خواستیم قرارداد بکنیم، متولی و به اصطلاح مسئول این کار سازمان انرژی هسته ایست که ما با اون هیچ قراردادی امضا نکردیم و اون وظایف خودش رو انجام داده. آخرین وظایفش هم هفته گذشته بوده، گزارشش هم همش به نفع ایران بوده. که ما وقتی داریم با پنجه به علاوه ای صحبت میکنیم به عنوان این که همدیگر رو بشناسیم یا اون شفاف سازی صورت بگیره و راست آزمایی انجام بشه، اصلا موافقتنامه‌ای به وجود نیامده. در اون محدوده‌ای که به قول ایشون تعهد و التزامی به وجود بیاد هیچ اقرار صورت نگرفته. بنابراین به کار بردن موافقتنامه بر اساس مندرجاتی که ایشون از متن قانون استخراج فرمودن، موافقتنامه به معنای خاص و با بار حقوقیش به هیچ وجه مربوطی بین ما و پنج برابری صورت نگرفته است. یک فقط چند تا جمله در ارتباط با ایشون میگم، بعد آقای دکتر بهشتی پور برای فرصت من استفاده کنم. ببینید همه این صحبتایی که ایشون میفرمان همه اینو میگن. خب الان من سوالم از ایشون هست که چه باید کرد؟ ببینید این که بیایم جشن بگیریم اینو خیلی خوب، بله بسیار خوب، حالا چه کار باید بکنیم؟ یعنی ما امکان برگشتن به سال 1190 رو ما نداریم، امکان نداریم ما بتونیم برگردیم. یعنی ادامه وضعیت سال 1190 هم به زیان نظام و هم به زیان جامعه ما خواهد بود. بنابراین اینم به صراحت خدمت شما عرض بکنم که پنج به علاوه یک در تنظیم این موافقتنامه و مخصوصا اوباما در وادار کردن وزرای دیگر به رسیدن به همین نقطه بسیار بسیار کمک کردم تا این کار صورت گرفت. اینم به زیر سپاته. این که میفرمان که پول صورت نگرفته، ما سه تا بانک رو مشخص کردن که از طریق این سه تا بانک میتونیم همون 14 میلیارد دلار رو برداشت بکنیم. به هر حال یک اقداماتی شده در مورد فروش بخشی از قطعات هواپیما. حالا به عنوان نمونه دارم عرض میکنم، همین مشکلاتی بسته صدور نفت ما به این چهار کشور آسیای جنوب شرقی صورت گرفته، اگر قرار باشد که مبنا رو بر نفت بذاریم، بنابراین سوال من از ایشون هست که خب حالا پیشنهاد شما چی هستش، چیکار کنیم؟ برگردیم بدیم به سال 1190 برسیم که این برای جامعه ما فکر نمی کنم که امکان پذیر باشه. بقیه وقت رو میدم به آقای نیکن. من چقدر وقت داریم ما با اضافه ای که ایشون داشته؟ چون سه دقیقه صحبت کرد. خب نه من چقدر وقت دارم بدونم، چون میخوام چهار تا سوال تنظیم کنم. بابا عرضم بزرگ. الان من یه چند تا نکته رو عرض بکنم. یکی این بحث آیین‌نامه داخلی مجلس که دکتر فرمودن که به درستی هم اشاره کردم، من فکر می‌کنم مجلس مرکز پژوهش‌ها داره، کلشون کلی عقدان دارن، کلی نظارت‌های حقوقی دارن، کلی هم راجبش بحث کردن. اگر موردی بود خود مجلسی به اندازه کافی راجع به موضوع تا حالا ده ها بار صحبت کردن. از ارشادهای آقای دکترم ممنون. حالا ببینیم مجلس راجع به این موضوع چه فکری میکنه. ولی من فکر میکنم که فقط به آقای دکتر توجه میدم که اگر قرار بود که تو ژنو بیان این احاله بدم به مجلس، معلا اوکی بیاد تو دستور کار مجلس، چه برسه بخواد بهش توافق باشه، چون مکانیزم داره. خود شما بهتر میدید، باید وارد دستور کار مجلس بشه. آیا یه فوریت، دو فوریت، سه فوریت، بعد تو سه فوریتیش چه وقتی میخوان کلی بحث کنن موافق و مخالف و اینا، باید بشه یک روند طولانی مملوت که این موضوع به سامان میرسه. ما یه مکانیزم دیگه در کشور بود طبق قانون اساسی، اسم شورای عالی امنیت ملیه، عالی ترین
رؤسای قوا اونجا نشستن، یعنی رئیس مجلس، رئیس جمهور و رئیس قوه قضاییه و کارشناسای عالی رتبه اونجا در کمیسیونا هستن، موضوعا رو بررسی میکنن. الان پرونده زیر نظر شورای عالی امنیت ملی داره اداره میشه، در رأسش مقام معظم رهبری. این موضوع درسته که از لحاظ اجرایی محول شده به وزارت خارجه، ولی هنوز پرونده زیر نظر شورای عالی امنیت ملیه، یعنی رأسای شورای عالی امنیت ملی نظارت داره بر موضوع. این مکانیزم قانونیش. نکته دیگه این که ضمانت اجرایی این موضوع چیه، که چیزا ضمانت اجرایی، من به صراحت خدمت آقای دکتر کوشکی عرض می‌کنم که ضمانت اجرایی همه توافق و قدرت ملی اون کشور هاست. ما هر چقدر متحد و یک پارچه 75 میلیون آدم پشت این مذاکره کنندگان باشه، ما میتونیم با جرأت و جسارت بریم حقمون رو بگیم. ضمانتی نمیدن به ما، اینا یه مشت زورگو هستند، کشورهایی هستند که زورگویی میکنن. اگر برفرض هم این توافق ژنو به دست نمیومد، بازم زور میگفتن. مگه فرض بگیر مثلا این دستور اقدام برای مشترک رو اگر ما امضا نمیکردیم، مثلا فرضی که امضا نمیکردیم، آقای دکتر یه فرضی گرفت، منم یه فرض میگیرم، اصلا ما اینو امضا نمیکردیم، آیا مثلا اینا مداخلاتشون رو قطع میکرد آمریکا؟ آخه کدوم آدم خوش باوریه که فکر کنه اگر آمریکا اومد با ما یه توافقنامه امضا کرد دیگه پسر پیغمبر میشه، دیگه به ما هیچ کاری نداره و با مداخله نمیکنه؟ هیچ کسی این تصور رو نداره. همه در ایران میدونن که آمریکا قدرت هژمونه و اعمال قدرت جز ذات ایالات متحده آمریکاست متاسفانه. بنابراین هیچ تضمینی وجود نداره، حتی اگه توافق هم کردیم باز مداخله نکنه. بنابراین این که راه نشد که ما بیایم خطر رو در کشور رو کم نکنیم، کلی مزیت‌های دیگه‌ای که داره رو در نظر نگیریم، به خاطر که ایالات متحده آمریکا مداخلاتش همچنان ادامه میده. بله، من به آقای دکتر عرض می‌کنم همچنان هم ادامه خواهد، حتی اگر قرارداد جامعه همکاری‌ها رو هم امضا بکنه، پشتیبانه اجرایی این فقط ملت ایران هستن، یعنی 75 میلیون آدم باید پشت این واسه محکم و دفاع کنه از حق خودش. بله، ما اصلا هیچ ضمانتی نداریم. یکی دیگه بعضی از نکته مهمترش این که ما ایشون میفهمه سطح مذاکره کننده ها مثلا وزیر خارجه باشه یا معاون وزیر، اصلا تو کدوم قانون بین المللی سطح مذاکرات اصلا تعهد رو مشخص نمیکنه؟ اون امضای دولته که تعهدات رو مشخص میکنه، چه وزیر خارجه امضا کنه، چه رئیس جمهور امضا کنه، چه هر فرد دیگه ای. مذاکرات الان در سطح وزیران خارجه انجام نمیشه، مذاکرات الان در حد معاونین وزیر خارجه داره انجام میشه. اونا اومدن برای اینکه یه مانور بدن، اینکه آقای لاوروف و کری و دیگران بلند شدن اومدن، میخواستن مانورهای تبلیغاتی بدن. اونا بلند شده بودن اومده بودن پوزشو بدن که به یه همچی دستاوردی رسیدن، وگرنه اونا نمیده بودن که تو مذاکرات شکر. آقای کری چرا اومده بود؟ برای اینکه رفع اشکال کنه و کلی مشکلات رو برطرف کنه. ولی بنابراین اونا نمادین بودن، 6 تا وزیر خارجه که اومدن حضورشون نمادین بود برای که بگم ما تعهدمون همه جانبه است در سطح وزارت خارجه، وگرنه مذاکرات همچنان در سطح معاونین وزارت خارجه داره انجام میشه. یه چیز دیگه که به اصطلاح این که مسئله کشور ما 4.2 میلیارده، به خوبی آقای دکتر اشاره کرد، اصلا مسئله مالی 4.2 میلیارد اصلا گوشه ای از مسائل ایران نیست. با اون ترنوئل مالی که به درستی اشاره کردم بالای 500 میلیارد دلار خودروی خارجی داره بله. میکنه بله، یعنی اصلا 4.2 میلیارد اصلا عدد و رقمی نیست. ولی آقای دکتر توجه داشته باشید، این موضوع یک سد بزرگ رو شکست، یعنی توافق ژنو یا حالا هر چیزی اسمشو بذاریم، سد روحی روانی که یک برخورد و یک چالش رو تبدیل کرد به یه تعامل، یعنی برخوردی که چالش و چالش بود تبدیل شد به تعامل. خود این کلی تو فضا برای جمهوری اسلامی ایران ایجاد کرد در عرصه بین المللی. ربطی به 4.2 میلیارد نداره یا چیز دیگه، یعنی ما این همه کار کردیم برای 4.2 میلیارد؟ نه، حتما این نبوده. ما اینو گذاشتیم برای اینکه در واقع اونها اصرار دارن که فکر میکنن که این موضوع تحریم ها یه موضوعیه که میتونن باهاش بازی کنن، از اهرام فشارش علیه ما استفاده کنن. این تحلیل اوناست، ما اشتباه نکنیم. ببینید بازی که اونها دارن طراحی میکنن اون بازی نباشه که ما توش اون صحنه اون
به اصطلاح شطرنج اونی نیست که اونا تنظیم میکنن، اون ما باید تو صفحه خودمون بازی بکنیم. ما چیه؟ ما 4.2 مسئله مونی، ما به رسمیت شناختن حق غنی‌سازی اورانیومه. این موضوع در توافقنامه ژنو قید نشده، یعنی کلمه ای نیومده که مثلا غنی سازی اورانیوم حق مسلم ایرانه. یه همچین کریدیتی به ایران ندادن، آقا به آرژانتین هم ندادن، خانم به برزیل هم ندادن، آقایون به ژاپن هم ندادن. شما برید بررسی کنید، برید این کشورهایی که دارن غنی سازی انجام میدن کدومشون براشون به سرعت نمیشن حق مسلم شماست که غنی سازی اورانیوم داشته باشید. این دارن نادیده میگیرن، یعنی به جمهوری اسلامی ایران حق دادن که غنی سازی اورانیوم داشته باشه اما تحریم نداشته باشه. این موضوع مهمه، ما اینو تو مرحله اول میبینیم، تو مراحل بعدی باید روش کار کنیم. این نیستش که بله ما خوشخیال باشیم بگیم که بله اینا دیگه به ما حق غنی سازی اورانیوم دادن. من دارم نظر شخصی عرض میکنم، بنده میگم که این یک راهی رو باز کرده برای جمهوری اسلامی ایران که غنی سازی اورانیوم در سطح 5% داشته باشه که مورد نیازش هست اما تحریم نداشته باشه. این یک موفقیت در مرحله اول. تو مراحل بعدی باید بشینیم صحبت کنیم ببینیم که چه اقدامایی باید جمهوری اسلامی ایران انجام بده که بتونه این کارا رو انجام بده. وگرنه 4.2 اصلا مطلب قابل توجه نیست. باقی مونده ما 14 دقیقه. 5 دقیقه وقت داریم. بله بله. چقدر وقت دوستان پر برکت منو کم کردن. شاید هم حرفی برای گفتن ندارن. نه خیلی پر برکت. من حرف زدم تموم شدم ولی هر چی شما حرف میزنید 5 دقیقه داشتم. ما 14 دقیقه وقت داشتیم. ماشاءالله بریم. برید آقا ببینید که در جملات آخرشون فرمودن که هیچ کدوم از کشورها جمله برزیل هم دیدن. اصلا این جزء مسلمات منشوره آژانس هست که تمام کشورهای جهان حق دارن که برن به دنبال استفاده از انرژی هستی. بنابراین این توضیح ضرورت نداره که در متن موافقتنامه آمده باشه، اصلا این ضرورت نداره. توضیح واضحات در منشور آژانس آمده، تمام کشورهای میتونن از انرژی هستی استفاده کنن، بنابراین ضرورت نداره در متن موافقتنامه توضیح واضح داده بشه. اینکه در مورد این سطح ما در علم سیاست داریم، این بحثو داریم که سطح مذاکرات خیلی اهمیت داره در تعهدات، در الزامات اجرای هر موافقتنامه قراردادی. ما در گذشته سطح مذاکراتمون بین خانم اشتون بود دست آقای جلیلی، یعنی شاید نزدیک به 12 مرتبه اینها با هم مذاکره کردن و در همین سطح باقی موند. بنابراین اگر سطح مذاکرات به وزرا رسید، این نشان دهنده اهمیت مرحله سوم بوده است. یعنی در اولین مرحله مذاکرات به یک توافق‌های نسبی رسیدیم، حالا اونهایی که باید تصمیم قطعی بگیرن وارد مذاکرات شدن. یعنی ما از اول، غیر از اون دوره‌ای که قرارداد صدابود بود، سه تا وزیر انگلیس و فرانسه و آلمان بودن که اونها هم نمایندگی داشتن، در هیچ موردی ما این 6 تا وزیر امور خارجه رو نداشتیم. بنابراین این به عنوان یک موفقیت، به عنوان یک امر جدی در تصمیم‌گیری‌های مربوط به پرونده هستی است، خیلی خیلی هم اهمیت داره. بنابراین شاهد مثالش این هست که ما در زمان آقای جلیلی مذاکرات بین خانم اشتون یه حالت به یه حالت فریز در آمد و هیچ توفیق و پیشرفتی رو به دست نیاوردیم. حالا اگر که برای حلاشت شما بله، من یه توضیح عرض بکنم. ببینید ما در مورد سطح مذاکرات یه موقع از بحث اونی که مثلا در سطح وزیر خارجه اگه شرکت کنیم تعهدات ما بیشتر میشه. آقای دکتر من یه همچین فرمولی رو، من حقوقدان نیستم ولی که من یه همچین فرمولی رو تا حالا نشیدم که به اصطلاح ما اگر مثلا فرض گیر اگر معاون وزیر خارجه اونم بره یه قرارداد رو امضا بکنه، مجلس شورای اون قرارداد رو تایید بکنه، این لازم الاجرا میشه. یعنی دیگه حالا وزیر خارجه مثلا فرض گیر آقای خرازی وزیر خارجه جمهوری اسلامی ایران رفته اون پروتکل علاقی رو در سال 2003 امضا کرده، اما وقتی مجلس تایید نکرد، راتیفاید نکرد، این چه تعهدی برای جمهوری اسلامی میاره؟ حداقل منظورم که چه وزیر خارجه، چه معاون، چه مدیر کل، البته من بحثی راجعش نمیخوام زیاد انجام چون موضوع ما نیست، اما میخوام بگم که اون چی که برای یک کشور مهمه ای که متعهد بشه به اون چی که امضا کرده. یعنی وقتی که یه چیز رو امضا میکنه، حالا مدیر کلش امضا میکنه، وزیر خارجهش یا معاون وزیر خارجه، باید متعهد بشه به اجراش. و این اجرای این یکی از الزامات هر
تعهد بین المللی. خب من این جمله آخری بگم بعد نوبت آقایون میشه که ما در علم سیاست قطعا این رو داریم، به شما اطمینان میدم که سطح هیئت مذاکره کننده بسیار اهمیت داره. یعنی بله، اگر یه قرارداد رو رئیس جمهور امضا کنه یا وزیر امور خارجه امضا کنه خیلی مهم هسته. بنابراین الان که ما در سطح وزرای خارجه پنج برابری داریم مذاکره میکنیم، این یک موفقیت برای پرونده حساسی. دوستان ببینید، بنده بین شما حداقل میتونم بگم یه فرقم با شما اینه که 32 سال کارم دیپلماسیه دیگه و دیپلماتم. براتون بگم سطح مذاکرات در این که کارشناسی باشه، رئیس اداره باشه، معاون اداره باشه، اینا طبیعی اصلا برای هر مذاکره از سطوح کارشناسی مذاکرات صورت میگیره. خود مذاکرات و کار کارشناسی طبیعیه که در سطوح مختلف انجام بشه. اصل اعتبار اون چی که آخر در میاد به امضای کسایی که میرسه، اون اعتبار میده. میتونه اعتبارش در سطح رئیس اداره باشه، مدیر کل باشه، معاون وزیر باشه یا وزیر خارجه باشه. بنابراین اون چی که در ژنو اتفاق افتاد اعتبارش در سطح وزرای خارجه است. و اجازه بدید و بنابراین که بگید تبلیغاتی بود، شو بود، جمع شدن اونجا امضا کردن، از همچین تو سیستم دیپلماسی بین المللی وجود نداره. وزیر خارجه میاد پای سند امضا میکنه، دیگه سطح این کار شده نمایندگی از کل دولت اون کشور. و این که بگید این یه دکور بود، یه تبلیغات بود، یه پروپاگاندا بود، همچی اصلا وجود نداره. من تعجب میکنم از شما که مطالعه میکنید مسئله سیاست خارجی رو، به این که وزیر دو تا هفت تا وزیر خارجه بشینن یه سند رو امضا کنن میگید یه دکور بوده. این بنابراین اجازه بدید بعدم بحث میکنید به این که در مذاکرات در سطح معاونینه. بله ببینید مذاکرات در سطح معاونین صورت میگیره، توافق نهایی وقتی میان اعلام میکنن پشت تیرمون توافق حاصل شد در سطح وزراست. بس اینو دقت کن، این همیشه همینجوریه. ما مثلا در اجلاس سران آقای رفسنجانی آقای گورباچوف در واقع سندایی رو امضا کردن. خب ما به عنوان کارشناس کلی کار کردیم، سه ماه کار میکردیم، مذاکره میکردیم، آخر سند در بعضی سندها در سطح وزرای خارجه امضا شد، بعضی سندها در سطح سران امضا شد، هر کدوم اعتبار اون امضاها رو داره. بنابراین من یادآوری کردم که اصلا امضا نشده. حالا شما ببینید وقتی که شما وقتی که میگید که امضا نشده، دوستانی که از اون اجلاس اومدن بیرون میگن ما این سند رو امضا کردیم اومدیم بیرون به امضای وزرای خارجه رسید، شما میفرمایید نکردن. پس این اسنادی که اونجا توافق شده الان من و شما گذاشتیم جلومون داریم در واقع نگاه میکنیم به عنوان موافقت، بالاخره به تاییدشون رسید، اشکال نداره. حالا ببینید ما میگیم که امضا نکردن، ما اسم ببینید حالا من مخلص شما، حالا بله. موضوع ما که این نیست که قبول داریم، بله گفتم نمیشه ما که این موضوع بود درست شد. پس سطح وزرا یک پس قبول شد. این ماجرای سطح رو برای چی گفتین؟ دوستان گفتن که یه مهم نیست کردن اجازه مشترک بود. بازم من تاکید میکنم آقای خوانگار شما برید پیدا کنید یک سندی که به امضای این شش تا رسیده باشه. اجازه بدید، بنده پیدا نکردم چنین سندی رو. به شما شهادت میدم چنین سندی که امضای اونا مثل اون 4 نفری که در تهران اجازه بفرمایید. آی دکتر اجازه بفرمایید، من تعجب میکنم از ورود شما به این بحث با توجه به تخصصتون. اینکه بگید امضا کردن امضا نکردن، اصلا این موضوع مطرح نیست. آیا در صحنه بین المللی این مطرح شد که هفت وزیر خارجه اینو تصویب کردن در اون اجلاس یا نه؟ تصویب شده در سطح وزرا. حالا شما میگید ما امضا ببینیم امضاش کجاست، اینه که مهم نیست. خیلی از اسناد هستن که طرفین با هم تایید میکنن، تصویب میکنن، شما هیچ کدومشون امضاشون رو نمیبینید. پس وارد این بحث نشید. سطح این کار سطح وزرای خارجه کشور هست. اینو آقای دکتر هم تایید کرد. این از این. یک. دو فرق در مورد اون چیزی که بنده در موردشون شما مطرح کردید. در مورد در واقع پروسه این موافقتنامه که میگید که من براتون مواد رو گفتید تخصصتون نیست و شما اشراف ندارید به آیین نامه مجلس. اگر تخصصتون نیست پس چرا شروع کردید؟ نه اجازه بدید. پس چرا شروع کردید در مورد اینکه این موافقتنامه نیست اقدام مشترکه؟ پس در واقع یا باید از اون تخصصتون بررسی کرده بودید، نظریه میدادید، یا همینجوری به اصطلاح ژورنالیستی میگید این اقدام مشترک موافقتنامه است. من براتون ثابت کردم، حالا میگید خود مجلس با جواب بده. باشه صبر میکنه، پس شما جواب نداشتید به این موضوع. ما صبر میکنیم مجلسیا جواب بدن. و اما برای آقای دکتر بیگدلی، آقای دکتر عزیز، شما میفرمایید که بذارید من چون روی صحبتم آقای دکتر بیگدلیه، آقای اینا رو وقت تلف شده رو بگیرید. آره با موبایلتون هم جواب میدین جزء وقت تلف شده میشه دیگه. خب ببینید آقای دکتر، من بندی این
پایین نامه‌ای که براتون خوندم نوشته هیئت وزیران در جلسه مورخ 13/2371 به استناد اصل 138 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران و در اجرای مفاد اصول 77 و 125 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران آیین نامه چگونگی تنظیم و انعقاد توافق‌های بین‌المللی به شرح زیر تصویب نمود. پس در واقع پس توجه فرمایید یعنی ذیل سه اصل قانون اساسی این آیین نامه اومده. حالا نگاه کنید تو این موافقت نامه دوستان، بله تو این موافقت نامه اومده، در براتون میخونم، نوشته که در حالی که آژانس مسئولیت آژانس انرژی اتمی مسئولیت راستی آزمایی اقدامات مربوط به موضوع هسته‌ای را بر عهده خواهد داشت. پس این هر چی میخواهید اسمشو بذارید، اصلا من با اسم، خود این آیین‌نامه میگه با اسم کاری نداریم، هر اسمی میخواهید بذارید، همین که یک سازمان بین المللی ناظر میشه به یک توافق، همین که یک سازمان بین المللی ناظر میشه به یک توافق طبق این اصلی که براتون خوندم، ببینید اصل واضح داره میگه بند جیم ماده 7 در مورد توافقهای چند جانبه بین المللی که توافق هم میگه یه توافقی میکنید هر چی که فرمود توافقهای چند جانبه بین المللی که در چهارچوب یا تحت نظارت سازمانها مجامع و اتحادیه‌های بین المللی منعقد شود جزء توافقات حقوقی تشریفاتی محسوب می‌گردد و باید پروسه مصوبه مجلس رو اعمال کنه. به عبارت دیگه موافقتنامه امضا نشده، یعنی هنوز به سند رسمی تبدیل نشده. تعجب بفرمایید، نه ببینید هنوز این موافقت ماده بعدی شما همه مواد منم کار حقوقی خب منم اجازه بدید دکتر آیدو نوبت منه دیگه، اجازه بدید شما نوبتتون میتونید جواب بدید، من موقعی که شما صحبت میکردین وسط صحبتتون ندویدم، پس اجازه من صحبتم تموم بشه، باز این رو هم وقت تلف شد حساب کنید. درست شد؟ تعجب فرمایید دوست عزیز من، شما میگید امضا نشده چی نشده، خیلی خوب اتفاقا این قانون هم همین رو میگه، میگه تا تمام این پروسه ها طی نشه باید بیاد خود اونا باید مصوب کردن، چون ناظر بین المللی داره، ناظر بین المللی داره دیگه شده قانونی، یعنی تا ناظر بین المللی نداشت میگفتید دو نفر نشستن با هم یه چیزی نوشتن، ولی از این به بعد آژانس اومد دیدید دیگه تو این 6 ماه اومد راستی آزمایی کرد، اعلام کرد که ایران تعهداتش رو اجرا کرده، پس یه ناظر بین المللی داره میاد نظارت میکنه و تست میکنه که ایران درست عمل کرده یا نکرده، این هم همینو میگه، میگه اگه همچین ناظر بین المللی برای هر توافقی صورت بگیره قبل از اینکه تمام این پروسه ها رو اجرا کنه، به قول شما امضا باید بشه، باید بیاد مجلس تصویب بکنه، باید بره بعد میگه هیئت دولت و رئیس جمهور در واقع امضا بکنه، بعد از اون اجرایی بشه. اتفاقا همین خوب گفتید شما، الان خلاف قانون اساسی اجرا شده که قبل از اینکه تمام این پروسه ها به قول شما امضا همه اینا انجام نشده، نه امضا نه پروسه مجلس و نه امضای رئیس جمهور، هیچ کدوم انجام نشده داره اجرا میشه و آژانس یک سازمان بین المللی داره میاد راستی آزماییش هم میکنه. اتفاقا شما دقیق ترین اشاره رو کردید، پس این اجراها برای چی داره؟ از چطور شده سازمان انرژی اتمی اومده داره تست میکنه که آقا ایران اجرا کرد یا نکرد؟ بنابراین شما بیشتر تصریح کردین که ما خلاف قانون اساسی اجرا کردیم. شما در هر توافقی پای هر سازمان بین المللی بیاد با تمام این پروسه اجرا بشه. وقت شما 7 دقیقتون با وقت اضافه که بهتون دادم 1 دقیقه تمام هستش. حالا اگر که یا بعد از وقت آقای دکتر استفاده کنید یا اگر اضافه صحبت میکنید وقت دوستان اضافه کنید. نه که گفتم وقت ما خیلی کم برکت شده دیگه، حالا آقای دکتر خودشون میدونن وقتشون رو من میدن یا نمیدن، من دیگه ادامه میدیم به جرجی رسید، من سعی میکنم دفعه کم صحبت کنم که وقت دیگه پایش کنم. من از همینجا شروع میکنم که وقتی که به تعبیر دوستان هیچ اتفاقی نیفتاده ما با چرا این همه هزینه تحمل شدیم؟ مثلا اکسید کردن اون مقدار مشخص اورانیومی که 20% غنی سازی شده بود بدون هیچ توافقنامه‌ای، این چه معنایی داره؟ بود خلاف قانون اساسی بودنش مطرح شد، من دیروش وارد نمیشم، من میخوام به طور رئال صحبت کنم، واقع بینانه صحبت کنم. اگر دولت فعلی بیاد و بگه برای اون مقدار غنی سازی ما چقدر هزینه کردیم، یک، دو، اون غنی سازی که انجام شد 20% اکسید شد، خب چقدر هزینه سوخت؟ برای هیچ، برای یک توافق نان پیپر به تعبیر عراقچی، یعنی برای که هیچی نیست.
خب کدوم عقل سلیمی، کدوم رئالی، کدوم واقع بینی میاد برای یک بحثی که نان پیپر، حتی به تعبیر عربی هیچی نیست، این همه هزینه. و بعد من هزینه‌های پرستیژیشو نمیگم، هزینه‌های پرستیژیو نمیگم، اینکه ما چه میذارم، اینکه الان ما پذیرفتیم راکتور در واقع پلوتونیوم عراق رو کاملا از اول باز طراحی کنیم، دوستان بیان بگن چقدر هزینه شده، چند میلیارد هزینه شده تا راکتور عراق به اینجا رسیده، شما میخواید رو دوباره از صفر شروع کنید. و آیا تو بحث روابط بین الملل حتی یک کشور ضعیف مثل بحرین در برابر یک کشور قوی مثل آمریکا حاضر در برابر هیچی بدون هیچ برگ توافقنامه‌ای که دوستان میگن هنوز چه اتفاقی نیفتاده این همه هزینه به ملت خودش تحمیل کنه غیر از هزینه های پرستیژی؟ اون وقت اسم اینو دستاورد میذاره و میخواد مردم براش جشن بگیرن؟ نکته اینجاست که اگر دوستان بدون اینکه هیچ توافقنامه‌ای بشه تمام خواسته های طرف مقابل رو تو کمتر از یک ماه پذیرفتن و اجرا کردن و طرف مقابل هنوز قطعات یدکی هواپیما رو به ایران نفرستاده، هنوز یک دلار از اون پول ها نیومده، من تعجب میکنم سخنگوی دولت میگه اون پول ها رو ما نمیتونیم وارد کنیم، آیا دکتر میگه میشه وارد کرد، من میگم فکر میکنم که سخنگوی دولت رو آیا نووقت رو باید قولشون رو ارجح داد با حفظ احترام ایشون، ایشون اگه میتونست و حتی یک سنت از اون دلارها رو میتونست قانونی وارد کشور کنه اینو تو بوق میکرد و قطعا مطرح میکرد. صحبت سر اینجاست که این توافقنامه اگر این گونه باشد با طبق فرمایشات دوستان اصلا مگه مثبت میشه توش چیزی دانست؟ ببینید ما تو ترکمانچای هم اومدیم امضاهایی کردیم بعد بر اساسش یه اجراهایی کردیم که میگیم الان میشینیم افسوس میخوریم، اینجا بدون امضا این همه ما امتیاز دادیم به هیچی در مقابلش هنوز نگرفتیم. یعنی جالب اینجاست که طرف آمریکایی خیلی صریح میگه و دکترم خوب اشاره کردن تحریم ها اصلا برداشته نشده، هیچ اتفاقی نیفتاده. من از آقای روحانی میپرسم چی ترک برداشته، از آقای بهشتی پور میپرسم وقتی که هیچ اتفاقی نیفتاده تحریم ها به تعبیر دکتر میگدلی درست میفهمن اصلا خدشه دار نشده، پس دنیا سر چی با ما تعامل کرده؟ ببینید میگن هیئت های بازرگانی میان و میرن، هیئت های بازرگانی میان خرج ما رو زیاد میکنن میرن، آیا شما تونستید یک یورو با این هیئت قرارداد ببندید؟ هیئت فرانسوی، هیئت آلمانی، هیچ اتفاقی نیفتاده. اگه ما مشکلمون عدم دیدار هیئت های آلمانی نبود میگفتن ما فراوان هیئت می آوردیم اینجا با کم هزینه تر. آوردن هیئت ملاک نیست، بستن یک یورو قرارداد که اتفاق نیفتاده. چرا؟ چون آمریکایی گفتن ما اجازه بستن یک یورو قرارداد به هیئت فرانسوی یا هیئت آلمانی یا هیئت دیگر نخواهیم داد. برمیگردیم به فرمایشات دوستان. واقعا من در واقع دوست ندارم جای آقای بهشتی پور برادر خوبم یا آقای دکتر بیگدلی باشم، چون واقعا ضمانت اجرایی وجود نداره و نمیتونم بگم ضمانت اجرا چیست. و آیا وقتی از اتحاد 75 میلیون ایرانی صحبت میکنن، خب ما میتونستیم قبل از این توافقنامه یا اقدام یا هر چی اسمشو بذاریم مردم ایران رو به اتحاد بخونیم، قدرتشون رو فرا بگیریم و تحریم ها رو بشکنیم. اگر چطور ما میتونیم 75 میلیون ایرانی رو فرا بخونیم که ضمانت اجرای این توافقنامه‌ای باشن که تا الان همش ضرر بوده؟ خب اون فراخوان رو قبل از توافقنامه میکردیم و از ملت ایران میخواستیم که برن به سمت خودکفایی و تحریم ها رو بشکنن، برم سمت اقتصاد مقاومتی و اصلا تحریم ها رو بی اثر کنن. این که خیلی ساده تر بود. چطور ملت ایران میتونن برای ایستادن پای ضمانت اجرای یک توافقنامه ای که به این نتیجه رسیدیم که همش ضرره بیستن، اونجا میتونیم فراخوانشون کنیم، برای اینکه بیایم و جلوی تحریم ها بیستیم نمیتونیم ملت ایران رو فراخوان بکنیم؟ این خیلی واقعا نکته است. و البته راست میگن، هیچ ضمانت اجرایی وجود نداره. و نکته اینجاست که ما 20% اونا تعطیل کردیم، یک. دو، هر اون چی که غنی سازی کردیم اکسید کردیم، عراق رو داریم از اول میزنیم زمین و دوباره میخواییم بازطراحی بکنیم، و تعهدات فراوانی رو دادیم در مقابل چیزی هم نگرفتیم، و اون وقت میخواییم برای همین اتفاقی که هیچ برای ما نداشته 75 میلیون ایرانی رو بسیج کنیم که چه؟ که بیاید از ترکمانچای دو دفاع کنیم. و ملت ایران هیچ وقت نمیخوان این کارو بکنن. اشاره میکنن به اینکه نمیشود به سال 90 برگشت. چرا نمیشه به سال 90 برگشت؟ چه اتفاقی سال 90 افتاده بود که الان نمیتونه رخ بده؟ ما حتی به قبل از اون هم میتونیم برگردیم. نکته اینه که مگر تعلیق رو ما برنگرداندیم به غنی سازی 20%؟ اگر تعلیق، این واقعیته، خیال شعار نیست، یه روزی دوستان گفتن نمیشود کاری کرد، تعلیق رو پذیرفتن و بعد از دو سال تعلیق 20% ما به 20% غنی سازی رسیدیم. الان هم میشه این اتفاقو انجام داد. پرسیدن راه چاره شما چیست؟
اگر یعنی دقیقاً این اشاره خیلی خوبی بود، یه حقوقدان همینقدر دقیقه دکتر بیگدلی گفتن اگه این زمان این توافق بی ضمانت رو نپذیریم چه بکنیم؟ بنده میگم این توافق بی ضمانت رو میتونیم کلاً اصلاً بذاریم کنار، چون ضمانت اجرا نداره و ما ضعیفیم، طرف مقابل هژمون، مطمئناً سر ما کلاه میره. اشاره کردن آیه بهشتی پور به خوبی، زورگوه، تعارف هم نداره. هژمون یعنی کسی که میخواد ارادهشو رو بقیه تحمیل کنه. چاره کار چیه؟ اقتصاد مقاومتی. ما تو کشورمون سالی 30,000 اختراع ثبت میشه. از این 30,000 اختراع اگه توجه بکنیم، به جای دلخوش کردن به توافقات نان پیپر بدون امضا، به جای دلخوش کردن به اینکه قطعات از اون طرف بیاد، دلخوش کنیم به 30,000 مخترعی که اگر اینها 30,000 اختراعشون 3,000 تاش تبدیل به پتنت بشه، اون وقت مشکلات اون حل میشه. دلخوش کنیم به توانمندی های داخلی که هیچ وقت بهشون توجه نمی کنیم و بعد اون وقت دل میبندیم به اینکه طرف مقابل در یک توافقنامه بدون ضمانت اجرا تعامل کنه با ما. میفرمایم دنیا با ما تعامل کرد. من خواهش میکنم یک نمونه از تعامل اقتصادی منجر به نتیجه دنیا رو تو این مدت اجرای توافقنامه بگن. از وقتی که ما تمام تعهدات رو اجرا کردیم 20% رو خنثی کردیم، بعد یک مورد یه قرارداد بگن. میگن که فروش نفت ما، فروش نفت ما رو آمریکایی‌ها از اول ژاپن، کره، چین اینا رفته بودن در واقع معافیت تحریم گرفته بودن. اون ما نفت میفروختیم، مشکل بازگرداندن پولش بود. که اتفاقا دولت فعلی هم راه چاره‌اش رو پیدا کرده، با روسیه قرارداد بسته 20 میلیارد تهاتر نفت. خیلی خوب، ما میتونیم، چرا نمیتونیم به سال 90 برگردیم؟ به سال 90 برمیگردیم، همون تهاتری که الان دولت توافق بسته همون رو انجام میدیم. من این رو مطرح میکنم که آورده های توافق ژنو با جمهوری اسلامی ایران چی بوده؟ آیا پیشبینی ها محقق شده یا نه؟ این نکاتی که آقای دکتر مطرح کردن، این داده ها و ستانده ها هم وزن بوده یا خیر؟ با یک دقیقه اضافه ای که داشتید بسم الله جواب هم میخواییم بدید. ببخشید من عوض میخواهم چون بعضیش تلگرافی جواب داره. اولا آقای دکتر پوشکی، شما اکسید کردن اورانیوم یک کار فنیه، یعنی مشکل ما اینه که این حقوق نیست، بلکه اینجا دیگه بحث فنیه. ما اگر توافق ژنو هم امضا می کردیم یا نمی کردیم، ما برای مصرف اورانیوم، دقت کنید، خواهش میکنم خبرنگاران، چون این نکته فوق العاده تخصصی و راجع به مسائل فنی هسته ای، ببینید ما راجع به مسائل اورانیوم رو اگه بخوایم مصرف بکنیم، وقتی غنی شد برای مصرفش باید بره در صفحه‌های سوخت یا میله‌های سوخت قرار بگیره. وقتی میخواد بره تو میله‌های سوخت قرار بگیره، یعنی اکسیده میشه. یعنی این کار به خاطر گل روی به اصطلاح توافق ژنو نبوده. یعنی شما اجازه بده میله سوخت استفاده نمیشه دیگه، وقت ما رو قرار شد که شما دیگه نگیرید. اجازه بده من دارم توضیح میدم، شما بگید اشتباه. نه خواهش میکنم، نه شما اجازه بدید ما در وقت رو توضیح بدیم، اگه اشتباه شما تصحیح بفرمایید. عالیه، بگید. ببینید پس اورانیوم رو وقتی میخوام ما مصرف بکنیم، غنی سازی 20% یا 5%؟ 5% برای برق، 20% برای به اصطلاح رادیواتوپای داروییه. یعنی هیچ مصرفی دیگه، اولا 19.75% دقیقش اگه بخواد، این مصرف برای چی کار دیگه استفاده نمیشه. هر کاری مثلا برای سوخت کشتی‌های هسته‌ای باید 30-40% غنی بشه. بنابراین اورانیوم وقتی غنی میشه، منظور داریم از غنی کردنش برای مصرفیه، مثلا برای برق 3.5-5%. و اگر ما رفتیم اون اورانیوم رو اکسید کردیم، این به معنای این نیست که هدر رفته، این دقیقا برای آماده سازیه، برای که استفاده بشه ازش. اما چرا اونا اصرار دارن که ما اکسید کنیم؟ چون وقتی که اورانیوم رو شما اکسید میکنی، یعنی میخواه بذاره تو اون صفحه سوخت، برای برگشتش یه فناوری دیگه میخواه. اگر بخوام مثلا ازش بمب بسازی، اینو بعد دو مرتبه 95% ده. چون برای بمب هسته‌ای ساختن اورانیوم باید 95% غنی بشه. شما برای برگشتن یه فناوری دیگه هسته‌ای میخواه که ایران فعلا اون فناوری رو نداره. اونا خاطرشو جمع، وقتی شما اکسید میکنی یعنی نمیتونی اینو دیگه تبدیل به بمب کنی، مگر اون فناوری مربوط به برگشتشو داشته باشی. برای همین اصرار میکنه، نه اینکه حرام شده باشه، چیزی حرام نشده، این منابع رفته دقیقا در جایی که ما قرار استفاده کنیم، یعنی راکتور تهران. ما در راکتور تهران 20% استفاده میکنیم، در مورد 5% هم برای راکتورهای برق ایشالله اگه دارخوین هم افتتاح شد، ما داریم در واقع اون 7 تن اورانیوم به 5% که غنی کردیم در گذشته و بعدم خواهیم کرد در اونجا استفاده میکنیم.
پس اینجا چیزی از دست نرفته، این اطلاعات فنیمون رو باید بریم افزایش بدیم. نکته دوم، یکی عذر میخوام من سریع بگم به اصطلاح، یکی دیگه این که ما غنی سازی رو چقدر هزینه کردیم، ما هزینه هامون سر جاشه، چیزی از بین نرفته. این آقایون میرن میشه تو سخنرانی ها یه جوری سخنرانی میگن که انگار که ما اورانیومونا رو از دست دادیم. ببینید ما 20% تا 4 سال آینده به اصطلاح ما داریم، یعنی این مقدار غنی سازی که کردیم تا نیاز 4 سال آیندهمون واسش. این یک. دو، راکتور عراق به قول قوه الهی اگر را بیفته، این اصلا نیاز به غنی‌سازی اورانیوم نداره چون سیستمش آب سنگینه. در غنی‌سازی با آب سنگین شو اصلا به غنی‌سازی دیگه نیاز نداری. راه گفتم بازتر نه، من شما رو پاسخ به شما نیست، دارم توضیحاتی را عرض کنم از نظر فنی. ما بدونیم که ذخایر ما راجع به 20% همین چیزایی که الان داریم تا 4 سال آینده کفایت میکنه. بعد از اونم برای غنی‌سازی ما تو عراق که پیشرفته تر 40 مگاوات، این 5 مگاوات در تهران، اون 40 مگاوات برای اون دیگه اصلا ما غنی‌سازی نیاز نداریم. مستقیما میتونه از پلوتونیوم 235 چون با آب سنگین داریم استفاده میکنه، راحت استفاده کنه. پس برابری از این جهت هم شما جای نگرانی نیست که آی فاجعه شد ما یه چیز بزرگی رو از دست دادیم. من قبول دارم که اولا غنی‌سازی اورانیوم رو من به خدمت آقای دکتر عرض می‌کنم که از سال اون دو سال بعد از توقف غنی‌سازی نبود، ما از 1389 غنی‌سازی اورانیوم 20% شروع کردیم. چرا؟ برای اینکه ظالمانه اونا اومدن به ما توافق کردن، ترکیه و برزیل واسطه کردن بیان به ما تضمین بدن که توی مناقصه بین‌المللی به ما بدن، ندادن. ما برای که به اونا نشون بدیم که جمهوری اسلامی با افتخار گفت خیلی خوب نمیدید، حالا ما میریم خودمون تولید میکنیم، با افتخار رفتن جمهوری اسلامی ایران در سال 1389 20% شروع کرد. اشتباه نکنید، یعنی زمانی که به صرف ما بود بخریم از اینا، برای که منابع اورانیوم رو هر چقدر شما بهتر بیشتر به دست بیارید بهتر. ما به نفع بود که بخریم، ندادن، رفتیم برای که نشون بدیم که ما معطل اونا نیستیم. 89 رفتیم اینا رو با افتخار به غنی‌سازی 20% رسوندیم. و از اون مهمتر صفحه سوخت هسته‌ای دوستان، ببینید یه شاهکار بود، یک موفقیت بزرگ جمهوری اسلامی در بهمن سال 90 بود که ما صفحه سوخت هسته‌ای رو تولید کردیم. اینا هرگز فکر نمی‌کردن جمهوری اسلامی بتونه صفحه سوخت، اینا چیزایی نبودی که الان از دست رفته باشه، اینا جوانای شما الان دارن. قرارداد ژنو اینا رو محدود نکرده، اینا تأسیساتیه که آقای اوباما با قصه میاد میگه اگر دست ما بود کل تجهیزات هسته‌ای ایران رو جمع میکردیم، ولی ما نمیتوانیم این کارو بکنیم، دست ما نیست. چرا؟ برای که در مد مشهور اومده که بله، برای که همه اینو پذیرفتن که غنی‌سازی اورانیوم تأسیسات ما رو نمیتونن جمع کنن. بله. آقای دکتر ببخشید، من خواستم فقط این توضیحات فنی رو بدم. بله ببینید، این ببینید ما 240 کیلو کک زرد داریم که آقای دکتر کوشی خیلی نگران هستن. زمانی تحریم ها صادر شد که ما این کک زرد رو تولید کردیم، بنابراین تبعات تهیه کک زرد 240 کیلوگرم ما صدور بیانیه های چیز قطعنامه هایی بود که هم از طرف شورای امنیت، هم از طرف آمریکا و هم از طرف اتحادیه اروپا بود که آقای رئیس جمهور وقت گفتن اینا کاغذ پاره بیش نیست. بنابراین طبقات او این بوده که الان ما درگیرش هستیم. یعنی اگر که اون 240 کیلو کیک زرد تولید نمی‌شد، بخش عمده ای از قطعنامه‌های شورای امنیت هم به تصویب نمی‌رسید. این یک. در مورد راکتور آب سنگین عراق هم همین وضعیت رو داره. هی شورای امنیت میگه آقا شما تعهد دادید این کار نکنی، ما می‌رفتیم دوباره اینکه اینو غنی‌سازی رو صد شوبری بالا، بنابراین به تبع اون باز دو مرتبه بر ما قطعنامه شورای امنیت صادر میکرد. در مورد التزاماتی که فرمودن، مگه ما سرمایه گذاری هایی که در ونزوئلا و در سوریه کردیم مگه به تصویب مجلس رسید؟ آقای دکتر این یکیش. در خیلی از کشورهای دیگه سرمایه گذاری کردیم، از جمله در ترکمنستان، هیچ کدوم به تصویب مجلس نرسید، در حالی که موافقت‌نامه‌ای بود که رئیس جمهور امضا کرده بود ولی به اصلا تصویب مجلس شورای اسلامی نرسید. در پاسخ ایشون باز عرض بکنم که مستنداتی رو اشاره کردن از متن
قانون اساسی ببینید این موافقتنامه امضا نشده، هنوز به صورت یک سند رسمی در نیامده که بیاد به تصویب مجلس برسه. یعنی اگر وزیر خارجه ما میره 400 میشن با وزیر خارجه مثلا فرض بفرمایید نمیدونم آلمان میشینه صحبت میکنه، میگه آقا ما این امکانات داریم، این امکانات هم داریم، شما این اصلا به سند رسمی تبدیل نشده که ما بخوایم به تصویب مجلس برسونید، هنوز امضا نشده سند رسمی، فقط یک به صورت یک پروتکل یعنی یک توافقات مقدماتی برای انجام یک امر مهمی صورت گرفته، به همین دلیل تحریم ها برداشته نشده. یعنی وقتی تحریم برداشته نشده بنابراین موافقتنامه هم امضا نشده، یک مذاکراتی میگم در حد پروتکل بوده، یک موافقتنامه های نفریست بدون این که تعهد آور و هیچ کدوم دو طرف باشه، به هم دردم در جمهور آمریکا گفته این چیزها تحریم ها لغو نمی شود، ممکنه تعلیق بشه ولی لغو نمیشه. فرمودن که ما میتونیم از امکانات داخلیمون استفاده بکنیم، خب ما قرار بود از امکانات داخلیمون استفاده کنیم، وضعیت اقتصادیمون اینطور نمیشه. آقای دکتر الان ما داریم به سمت با سرعت دنیا داره به سمت جهانی شدن حرکت میکنه، مگه کشوری میتونه دراشو ببنده بگه ما از اونچه که داریم خودمون استفاده میکنیم؟ آمریکا نمیتونه این کارو بکنه. بنابراین این وضعیت مناسب سیاسی یک کشور اون وضعیتی است که سهم بیشتری در مانور قدرت جهانی داشته باشه، هیچ کشوری نمیتونه دراشو ببنده و بر اساس اندوخته ها و امکانات داخلیش بیاد رشد و پیشرفت بکنه، به هیچ وجه این کار میسر نیست. برای این صورتا نبایستی که ما بریم به سمت اتکای انحصاری به امکانات داخلی، این کار درستی نیست و شاید این دوره تحریم ما ببینید ما یک سری امکانات داریم آقای مجری، یک سری امکانات مادی و معنوی داریم، یک سری جوانان شایسته‌ای داریم که توانستن این فرمول‌ها رو به وجود بیارن، یک سری امکانات مادی داریم مثل منابع زیرزمینی، اینا توی کوزه است که کوزه نشت کرده، ما این میله سوخت رو وجود آوردیم. حالا اگر اینا از تو کوزه بیان بیرون و در یه فضای آزادی قرار بگیرن که تهدید خارجی نشده باشن، فراورده هاشون شاید هزار مرتبه بشه. چون که سه تا فراورده مهم ما صحبتمون سر این هست که ما این امکانات رو وجود نیاوردیم، یعنی این اندوختار در درون یه کوزه قرار گرفته که این کوزه یه خورده نشت میکنه، اینه درست شد؟ حالا از تو کوزه بیاریمش بیرون تو فضای آزاد تهدید وجود نداشته باشه. این که ما میگم به سال 1990 نمیتونی برگردیم، ما هنوز اون مشکلات و سنگینی های دوره سال 1990 رو داریم بهش تو اون پس میدیم. چطور ممکنه اتفاق نکنیم تو باز برنامه به سال 90 دیگه امکان نداره؟ این نکته‌ام عرض بکنم، موافقتنامه به احتمال خیلی زیاد اجرا میشه، هر دو طرف با انجام محتویات موافقتنامه موافق هستم، غربی ها دوچار تحریم مشکلات اقتصادی هم، کشور ما این کشور ثروتمندی است، میتونه بازار مناسبی برای این باشه، بخش عمده از فشارهای بحران اقتصادی روش کاهش بده، ما هم علاقمندیم که با همکاری از زیر بار سنگین تحریم ها خارج بشیم. بنابراین هر دو طرف موافقت دارن، منتها یک گروه های هم در داخل ایران و هم در آمریکا این فشارها رو وارد میکنن که شاید این کار به تعقیب بیفته، منهای اون مطلبی که اول گفتم که ما سه تا مشکل دیگر با آمریکایی ها داریم، یعنی بعد به صورت پکیج انجام بشه، میتونیم به اونم صورت انجام شدنی هستش، یعنی بعضی از مقامات حتی رسمی ما به نظر من الان یه خبرنگاری به من تلفن کرد که در مجلس قرار است که مناظره بشود بین وزیر امور خارجه، گفتم بسیار کار ناصحیح است از جهت علم سیاست، کدوم کشور پنجش علاوه یکی اومده توی این موضوع به مناظره گوش پارلمانش؟ ببین ما خانم آقایون خبرنگارا، ما در علم سیاست پدیده های دیپلماتیک دو تا چهره داره، یک چهره آشکار داره که در اختیار شما قرار میگیره، یک چهره پنهان داره که هیچ کس خبردار نمیشه، این یکی از اصول اساسی علم سیاست است. بنابراین کدوم وزیر خارجه پنج بلاوی آمده پشت تلویزیون نشسته گفته آقا این صحبت ها کردن این صحبت ها ما کردن این جزئیات شهر بده؟ این همچین چیزی اصلا نداریم و من به عنوان یک شهروند شدیداً مخالفم این که این موضوع به مناظره گذاشته بشه، به خاطر اینکه اولا اون چارچوب های علم سیاست رعایت نشه، بس این موضوع از اهمیتش خیلی کاسته میشه که حالا فردا هر نمیدونم تو مدرسه ها بذارن ببینن بچه‌هایی که بشین مناظره کنن که این پرونده راه صحیحی رفته یا نرفته، این پرونده
به احتمال خیلی زیاد این که دارم میگم یه خود با شک و تردید میگم به خاطر همون سه تا موضوعی که اول اشاره کردم حتما عملی خواهد شد. من با دید روشنی به این نگاه میکنم، به نفع هر دو طرف هستش و شرایط امروزی ما قطعا با شرایط سال 1990 تفاوت میکنه. شرایط دنیا با سال 1990 ما متفاوت هست. هر دو طرف علاقمندن که این موضوع حل بشه. اجازه بفرمایید من از وقت شما یه دو تا نکته مونده من عرض کنم خیلی مهم، چون آقای دکتر کوشی فهمودن که ما تعامل با دنیا کدوم توافق اقتصادی رو انجام دادیم. ببینید آقای دکتر، ما اول تعامل سیاسی رو هم در نظر بگیرید. تعامل فقط در دنیا اقتصادی نیست، تعامل سیاسی هم هست که خیلی مهمه. یک دو، ما قبلا اجازه بدید من از وقت استفاده کنم بعد شما بفهمید. ببینید ما در زمانی بوده که پول نفتمون نفت رو می‌رفتیم به هند و چین میدادیم، پولشو به ما نمیدادن، پولشو با التماس باید میرفتیم میگرفتیم. امروز دیگه حداقلش اینه که فرقش آقای دکتر کوشی در اینه، امروز که اگه پولشو میدیم به کره، پولشو به ژاپن، به چین، به هند، اینا مشتری های اصلی ایران هست. درسته قبل اینا رو چیز کرده بودن، از مجزا کرده بودن از تحریم ها، اما یادتون نره بهشو ابلاغ شده بود که هر ماه 200,000 بشکه کم میکنید، یعنی یه فرصت 6 ماهه بهشون داده بودن 200,000 بشکه کم کنید. چرا؟ برای که میخواستن شوک به بازار نفت وارد نشه. اینا یه همچین نقشه های خطرناکی برای ملت ایران کشیده بودن، یعنی کار به جای رسونده بوده که ما بریم نفت صادر بکنیم پولش هم نتونیم بگیریم. این عزت برای جمهوری اسلامی. امروز ما نفت صادر میکنیم به ژاپن، درست سقفش محدود کردن با بازی‌های مختلف متأسفانه، اما پولشو به ما خواهند داد و میدم به حساب می‌ریزن. حالا اون راجع به حسابش هم توضیح میدم، اما این که ما بیام بگیم که برید دست گدایی در مقابل کشورهای دیگه برای پول خودمون دراز بکنیم، این واقعا عزت نیست. این امروز تو این شرایط که من خدمت شما هستم این شرایط دیگه نیست. امروز ما میتونیم نفت رو به ژاپن یا به هر کشور دیگه بفروشیم. فقط سقف 1,000,000 بشکه رو متاسفانه تحمیل کردن که اونم اگه قرارداد با روسیه امضا بشه حداقل این صد هم میتونن بشکنن. ولی خیلی فرق است بین الان. شرایط قبلی این بود که در هر ماهه داشتن برای ما کمتر و کمتر میکردن، یعنی 2,200,000 بشکه رو رسونده بودن به 1,000,000، 1,000,000 هم بعضی ماها رسونده بودن به 700,000 بشکه. امیدوارم روزی برسه که ما اصلا نیازی به صادرات نفت نداشته باشیم. من از خدامه، یعنی من جز طرفدارای آدمایی هستم که یه روزی کشور ما اصلا صادرات نفت نکنه، ما بتونیم میانات و گازی نمیدونم تولیدات پتروشیمی و چیزای نفت رو به فروارده های نفتی دارم. یه جمله من با قرآن شهروند با این امضا هنوز شده بین ایران و شوروی، روسیه هنوز امضای صورت نگرفته، ولی من به عنوان شهروند شدیداً با این امضای موافقه مخالف هستم، برای اینکه روسا از ما به عنوان یک ابزاری در برابر غرب استفاده میکنن، بارها هم استفاده کردن و ما سیاست بسیار ظریف و پسندیده در مسئله اوکراین داشتیم. همین سیاست رو باید ادامه بدیم. نزدیکی ما به روسیه کاملا به زیان ما تمام خواهد شد. روسیه داره از ما به عنوان یک ابزاری در برابر غرب استفاده میکنه که اگر شما خیلی سر به سر من در مسئله اوکراین بذارید، من ایران رو اینچنین حالا من راجع به من موافق اجازه است وقت تموم شده این 75 میلیون میگیریم بذارین صحبت کنیم. این 75 میلیون هم خیلی مهمه. ببینید اون 75 میلیون رو بسیج کردنش آقای کوشکی براش یه راه حلی بدن، خیلی هم ممنون. اگر این امضا نمیشد دوستان، بخشی از مهمی از کشور ما از جمله حقیر معتقد بودیم که ما چرا نیایم یک بار امتحان کنیم با غرب وارد مذاکره بشیم. رهبر معظم انقلاب چی گفت؟ گفت ببینید این دو حالت بیشتر نداره، یا اینها به اون چی که با ما قرار میبندن متعهد میشن به اجرا میکنن که چه بهتر ما به هدفمون رسیدیم، یا اگر نه اصلا به اجرا نمیکنن میان میزنن زیر توافق. خیلی خوب برای امثال بنده یعنی حسن بهشتی‌پور حجت تموم میشه که بله ببینید رفت به اسم من. آقا تو این جامعه ما خدا وکیلی زیاد هستن، شما برید از دوستا و آشناهاتون پرسجو کنید در خفا و الان بپرسید چند نفر مثل بهشتی‌پور فکر میکنید که ما یک بارم باید به غرب اعتماد میکردیم، میشستیم پای مذاکره و حق اون رو میخواستیم. یعنی فرمولی که تنظیم شد یک بار فرصت داد که ما حجت تموم بشه برامون. اگر اینا بازم خلاف کردن چیزی ما دست ندادیم، ما برمیگردیم. ببینید عزیزان ما بومی سازی کردیم و انرژی هسته‌ای رو تو مغز جوانای ما هستش. تأسیسات نفت، تأسیسات هسته‌ای ما دست نخورده، تأسیسات هسته‌ای ما همچنان محکم و استوار هستش.
ببینید واقعیتش اینه که دوستان توجه کنید، ما اون 75 میلیون رو بخش عمدهشون رو اینطوری جذب میکنیم به این اتحاد و همبستگی که حجت برای ما تموم شد. این راه رو هم امتحان کردیم ولی نتیجه نگرفتیم. این برای این راز فرق بین اونی که آقای دکتر کوشکی میگه که همین الان ما توافق رو میزدیم زیرش، یا یه جمله تو این هست تو این توافق که برای آقای دکتر عزیزم، این میگه یا همه یا هیچ. ببینید تو این میگه یا همه یا هیچ، یعنی چی؟ یعنی میخواد بگه یا ما راجع به همه چیز با هم توافق میکنیم یا راجع به هیچ چیزی توافق نکرد. این جمله خود دستور کار بر این هم برای اونها به نفعشونه هم به نفع ماست، یعنی که این داره میگه یا ما راجع به همه چیز به توافق میرسیم یا پس معلومه هنوز به توافق نرسیدن. آقای دکتر نوبری اگر رسیده بوده که تو این نمی‌نویسه که یا راجع به همه چیز به توافق میرسیم یا راجع به هیچ چیز به توافق نرسیم، یعنی امکان میده هر دو طرف بیان بگن آقا از فردا ما اینو اجرا نمی‌کنیم. بس سلام ببخشید.